در ابهام به شدت زیاد و شدیدی به سر میبرم. میگم تنها نیستیم و خواستم حرف خودم هم بزنم و داخل کشور، اخبار خارج کشور، احتمالات وقوع جنگ، آشوب، وضعیت اقتصادی و جون انسان‌ها و خون آدم‌ها، هر گونه احساس مشابه یا نزدیک خوشم میشم راجعش بگم. احساس 22 سالگی نمی‌کنم دیگه. احساس می‌کردم بار وظیفه همه این مشکلات که باید خوب بشه رو دوش منه و ثبات احساسی رسیده بودم راجع به این شرایط. ولی داری اندازه خودت تلاش می‌کنی. تلاش خودم می‌دیدم و به نظرم کافی بود. الان این زیر آدم‌ها ببینن که هر کسی چقدر ممکنه احساسش راجع به شرایط فعلی، آینده، قبل، گذشته، پس هر چیزی متفاوت باشه و شاید همدیگر پیدا کنین، حداقل بفهمین تنها نیستیم. سلام، وقتتون بخیر. من اینجا توی یه روستایی گیشتره نزدیکای فومن نشستم و یه بارون ریزی داره میاد. البته برای بارونای اینا ریزه، برای ما توی شیراز خیلی هم بارون شدید خوبیه. و اول اینکه میکروفون نذاشتم چون خودم نشسته بودم اینجا داشتم کتاب میخوندم، عاشق این صدای بارونه و جوجه و مرغ و خروس و گاو و آدمایی که میان بام حرف میزدن شدم و خواستم که فضای اینجا رو کامل شما هم حس کنید. برای همین امیدوارم که صدا خوب برسه و مشکلی نداشته باشه. این ویدیویی که امروز میخوام بگیرم حقیقتش اینه که خودم خیلی نمیدونم چی میخوام توش بگم. نمیدونم اصلا درد دل با خودمه، میخوام یه سری چیزا رو صرفا برای خودم مشخص کنم، انگار در موردش حرف بزنم. نمیدونم اصلا قراره کمکی به بقیه بکنه نکنه، واقعا اطلاعی ندارم، ولی چند روزه که حالم خیلی هی داره بدتر میشه. راجع به اخبار داخل کشور، اخبار خارج کشور، احتمالات وقوع جنگ، آشوب، وضعیت اقتصادی و جون انسان‌ها و خون آدم‌ها و وضعیت نه اونقدر مثل پارسال هست که حداقل احساس کنم بقیه تو این فازن، این همدلیه رو بتونم حس کنم. نه اونقدر نیست، یه جورایی انگار بین خودم و اطرافیانم خیلی میبینم سختشونه آدم ها حرف بزنن راجع به این شرایط. مثل پارسال نیست که خیلی راحت حرف میزدیم با هم راجع به احساساتمون، گفتیم ناراحتیم، غمگینیم و این فضا خیلی باز برای خودم قضیه رو مبهم‌تر کرده. برای همین حالم بده، واقعا حالم بده این روزا و حالم هم داره هی بدتر میشه به خاطر اینکه نمیفهمم چمه، به خاطر اینکه در موردش صحبت نمی‌کنم. جلسات تراپی ما هم تموم کردم چون فازش یه جور شده بود که نیاز داشتم یه مدت فاصله بگیرم، برای همین فضای حرف زدنه رو نداشتم جایی. خیلی خروسه، حالش بده. آره، میخوام راجع به این یکم حرف بزنم که در ابهام به شدت زیاد و شدیدی به سر میبرم. اولش ابهامه برام از زندگی شخصیم شروع شد، از اینکه من 1 سال دیگه بالاخره فارغ التحصیل میشم احتمالاً و بعدش میخوام چیکار کنم، نمیدونم بعدش میخوام چیکار کنم. همه اون ایده هایی که داشتم راجع به اینکه چه کارایی کنم انگار برام بی‌معنیه، انگار خیلیاش سخته، اصلا تو در سطحی نیستی که بتونی اون کار رو انجام بدی. بعد مثلا شرایط اقتصادی باعث میشه فکر کنم که اصلا گیرم اون کار رو انجام دادی، مگه اون کار الان درآمدش در حدی هست که اصلا تو بتونی زندگیت رو، نمیگم کامل مستقلانه، ولی حتی در یه حدی بتونی بگذرونی اصلا. بعد این ابهام شرایط کشور تو رو به این سمت میبره که تو اصلا احتمال کار برات پیش میاد. اگه بخوام من دقیقاً تو خودت گردشگری کار کنم، نمیتونم این احتمال رو در نظر، این واقعیت رو در نظر نگیرم که ما وضعیتمون داره خیلی ناامن میشه
و اگه ناامن نشه هم تصور ناامنی هم برای خودمون هم برای بقیه هست داره بیشتر میشه و تو این شرایط گردشگری یه چیز اضافه است. بعد اساسا گردشگری حالا خیلی انواع مختلفی داره، کم خرج فلان اینا، ولی یه چیزیه که مردم از هزینه‌ای که اضافه میارن خرجش میکنن و خیلی ها دیگه قرار چیزی اضافه نیارن بلکه کم هم بیارن. این ابهامه برام از 1-2 ماه پیش راجع به این قضیه شروع شد که میخوام با زندگیم چیکار کنم. قبلش خیلی برام فضا واضح و مبرهن بود، میخوای این کار کنیم، میخوای این کار کنیم، اینو یاد بگیرم، اون مهارت رو یاد بگیرم، زبانم رو بهتر کنم، کلی فرصت های شغلی مختلف تو ذهنم داشتم تصور میکردم، با این حرف بزنم با اون حرف بزنم، کانال یوتیوبم رو راه انداختم، خیلی سخت داره میگذره. توقع نداشتم خیلی زود رشد کنم چون خودم هنوز اون کارهایی که میخواستم شروع کنم و دارم روش کار میکنم، منتشر نکردم چیزی رو، ولی آمارش به شدت ناراحت کننده است. به شدت از طریق اطرافیانم اصلا حمایت نشدم، هیچ شکلی از حمایت، خوبه بده، پیشنهاد، مثلا بیان بقیه اشتراک بزنن، حتی بیان خود ویدیوها رو ببینن. با این حال یه حال خوبی داشتم که یه قدم خیلی بزرگی برداشتم، یه چیز خیلی ترسناک و به نام یوتیوب وارد شدم و شروع کردم اون قولش رو تو ذهنم برای خودم بشکنم، واردشم، یه کارایی بکنم، اما انگار اونم داره برام اینجوری میشه خب که چی. بعد اصلا با این وضعیت VPN و IP هم که ریخته به هم، خب دیگه اصلا انگار مشکل فقط از الان نیست که تو تازه شروع کردی، انگار مشکله هست، انگار داره بیشتر میشه و از اینجا شروع شد و این ابهام دلم بیا راحت باشه. یه سری زباله اینجا می‌خواستم اینا بریزم توش. زباله اینجاست؟ حتی ما رو صندلی بودی که تو نشستی پس چیزی ندیدم. بعد آره این فضای ابهام راجع به کلمه سنگین مهاجرت به شدت اطرافم داره همینطوری قلقل میخوره. یه موقع میخواستم بیام راجع به این قضیه صحبت کنم ولی الان خودم وارد فازی شدم که چون برای خودم مبهم شده حرفایی که میخواستم قبلا بزنم نمیدونم چی بگم، یعنی الان اون جایی نیست که میخواستم راجع به مهاجرت صحبت کنم، اما صرفا برای من اینجوریه که من که قبلا مطمئن بودم نمیخواستم مهاجرت کنم. بعد توی این چند مدت اخیر به این فکر کردم که یه جمله از یکی شنیدم توی پیج یه روانشناس ازش پرسیده بودن من میخوام از ایران برم دیگه بر نگردم ولی حس بدی دارم چیکار کنم؟ طرف برگشت بهش گفت که ببین مشکل تو اینجاییه که داری میگی میخوام برم و دیگه بر نگردم. خب اوکی برو و اگه نیاز شد برگرد، اگه نیاز شد دوباره تو عوض کن، یعنی جمله رو تو ذهنت اینجوری نکنه انگار که قراره بری برگردی. و این خیلی من به فکر فرو برد که اوکی اساسا میشه حتما اسمش مهاجرت هم نباشه، یعنی تو میتونی برای یه بره زمانی از زندگی 6 ماه، یه سال، چند سال تصمیم بگیری بری توی فضای دیگه و زیست اونجا رو تجربه کنی. بعد این خیلی به هم حس خوبی داد چون نه مهاجرته، نه اونقدر سنگینه، نه بری دیگه برنگردیه و در این حال میتونه کلی مهارت بهت بده، فرصت بده تو رو آدم قوی کنه. و یکی از دوستان گفتم دلم میخواد مثلا یه کورس آموزشی یه جا پیدا کنم برم یه مدت چند ماه یه جای دیگه زندگی کنم در عین حال اون کورسه که اگه یه موقعش نیاز پیدا کردم به شرطش جور شد یا خواستم مهاجرت کنم این صرفاً زیست یک جای دیگه برام ترسناک نباشه. داشتم سر این قضیه به جای خوبی میرسیدم که الان توی این فضای چند مدت اخیر انگار اونم دیگه برام جواب نمیده، یعنی یه حال بدیم که این جنس حال بده از همون جنس حال بده پارسال 401 که بری هم باهات هست، مسافرت کنی، سفر بری، نه بری 6 ماه دیگه یه جا زندگی کنی هم قرار زجر بکشی از اخبار، قرار استرابه رو تجربه کنی چون تو به هر حال با یه چیزایی خانوادت، دوستات، خاطراتت و برام من اساسا کشورم مهمه، برای یه عده‌ای نیست، شاید براشون تو شرایط فعلی واقعا یه محبت باشه، برای من این یه
سختی مضاعفه. وصلی و قرار هرس بخوری، نگران بشی و اصلا تصور یه چیزهایی رو کنی که فکر نمی‌کردی در این حد بخواد همین چیز اتفاق بیفته و آخرش هم قراره یه چیز اتفاق بیفته که واسه تصورشو نکردیم. این فضای مهاجرته، این فضایی که هر آدمی توی خانواده تو رو میبینه، سنا نمیخوای بری، سنا کی میخوای بری، و متوجه نمیشن که این چقدر تصمیم سختیه که آدم‌ها حتی وقتی میخوان خودشون با خودشون میگیرن کلی، اگه بخوان رو راست باشن، اگه بخوان به عواقب کارشون عقلانی، منطقی و احساسی فکر کنن، اصلا نمیتونن راحت تصمیمشو بگیرن، یه روز تصمیمشو بگیرن. هی همه جا این فشاره میاد که خب برو، خب چرا نمیری، حالا دلیل برام بگو یا برام مطرحش کن. یکی از فامیلای بنده خدای بینوای ما مهاجرت کرده بود، چند ماه پیش سفر اومده بود ایران، دهن این آدمو سرویس کردن، اساس پرسیدن خوبه بده، ترجیح میدی بیای بری، بابا اومده سفر طرف. این فضای، این استرابه که هی اطرافیانم بهت وارد میکنن، خب حالا برای دانشگاه میخوای چیکار کنی، با فلانی حرف بزنم بری اونجا کار کنی، هدفت از زندگی چیه. این استرابه هم هی توی این مدت شدیدتر شده، منم روش حساستر شدم و خیلی احساس میکنم تو همه اطرافیانم این شدیدتر هست. برای همین اینجا راجبش گفتم، شاید شما این حس مشترک رو داشته باشین یه جاهاییشو. و اول اینکه بگم تنها نیستید، این رو خیلی رو مخم، این اینجاش داره باز میشه درزش، برای همین این دایرهش باز شده خیلی تو فیلم خودم میبینمش رو مخم، امیدوارم مخ شما نباشه. آره، اول اینکه تا اینجاییش که گفتم، اگه هر کدومتون احساس مشترک دارین بیاین بگین. آدمایی که از قبل من توی اینستا میشناسن میدونن که من سعی میکنم که با آدما تک تک، اگه هر کسی میخواد حرف بزنه، درد دل کنه، یه چیزی بگه، من همیشه هستم. نه به معنی که آنلاینم همیشه، ولی هستم اگه بخواین حرف بزنیم. من خودم این روزا واقعا حالم بده، یعنی نشسته بودیم توی ماشین و داشتیم میرفتیم، فضام خیلی خوب بود، راجع چیزهایی هم داشتیم حرف میزدیم که اصلا ربطی به این موضوع نداشت. من یهو برای خودم یه تصور کردم، تصورهای بد، طبیعتا بد و انقدر حالم بد شد که دارم میخواست پیام بدم به یکی از دوستام، یه چیزی بهش بگم، فقط شروع کنم گریه کردم. با این وجود چون همیشه این احساس نیازه رو داشتم که با یکی حرف بزنم، قور بزنم شده فقط، و یکی بشنودم، خیلی سعی میکنم واسه اطرافیانم این آدمه باشم، حتی شده در حد یه چت، حتی شده در حد این که میفهمم، درکت میکنم. واسه همین اول این که هر گونه احساس مشابه یا نزدیک خوشحال میشم راجعش بهم بگی. دو اینکه اگر حرف دارین در این زمینه و فکر میکنین میتونین گفتگوی خوبی راجع به این قضیه داشته باشین، بیاین بگین، با هم صحبت کنیم، چون قراره یه سری ویدیوهای جدید بذاریم اینجا. حالا نمیخوام زیاد لو بدم چون میخوام تو خودش راجبش توضیح بدم، ولی قراره گروهی بشیم راجب چیزای مختلف حرف بزنیم، هر گروهی راجب هر چیزی. پس اگه بخواید میتونین بیاین. این تا اینجا. و اگه تو این روزا حالتون بده، نمیدونم، فضا یه جوریه که انگار مثل قبل سختمونه که بگیم. خواستم بگم حال منم بده واقعا، و حال بدیه نه مثل اون موقعیه که کنترل خودم رو از دست میدادم، احساس میکردم بار وظیفه همه این مشکلات که باید خوب بشه رو دوش منه و خودم آزار میدادم بابت اینکه سنا تو چرا مسئولیت خودتو نمیپذیری. نه مثل اون موقع ها، نه مثل چند ماه پیشم که به یه ثبات احساسی رسیده بودم راجع به این شرایط که اوکی، شرایط افتضاح، بده، شاید بدترین حالت ها پیش بیاد، شاید تو نتونی این چیزی رو نجات بدی، ولی داری اندازه خودت تلاش میکنی. تلاش خودم میدیدم و به نظرم کافی بود. الان میگم وای من یه ماه دیگه زندم، شرایط زندگیم چی میشه؟ میتونم حتی یک قدم از اون 100 قدمی که میخواستم برای آینده‌ام بردارم؟ اصلا میتونم دیگه بهش فکر کنم؟ اصلا میتونم دوستش داشته باشم اون هدف رو؟ به نظرم کافی نیست و زورم هم نمیرسه بیشتر از انجام بدم. حتی تو شرایط روحی هستم که شاید بره رو به سمت این که از این کمتر بشه. و شرایط شخصی و مشکلات شخصی، در دعوایی که یهو پیش میاد بین افراد، با دوستات،
یهو اون یکی دوست دین وسط جوابتو نمیده، دیر جوابتو میده، اون انتظاری که ازش داری که کنارت باشه برطرف نمیشه. دانشگاه، درس ها، امتحانات، استاده که هنوز نمره نزده این چیزا باعث میشه که خیلی بدتر شه. من خودم شخصا عذاب وجدان میگیرم وقتی یک چنین دغدغه های عظیم و عظیم به این معنا که اجتماعیه، فقط سنا درگیرش نیست، دارم و یه شب از شدت استرس امتحانه اصلا اون یادم میره. بعد یادم میاد که اون دغدغه هم داشتی و استرام میگم که خاک بر سرت بکنم. آره خیلی شرایطم این روزا اینجوریه و اینو وقتی تصمیم گرفتم راجعش صحبت کنم دیروز توی جلسه فیلمی که داشتیم رفتیم توی انزلی، بعد یه چیزی گفت واقعا هم یادم نیست دقیقا چی گفت، یعنی نقل مضمون نمیخوام بکنم. راجع به حال این حوالی این مدت زمان فکر کرد، گفت که ما حق نمیدونم، من برداشتم این بود که حق داریم ناراحت باشیم. بعد از این جمله هایی که ما همیشه هم ملت شادی بودیم و از شادی کردنم ناراحت نباشید اگه یه موقعی پیش اومد و اینا، و اینکه ما مردم انتقام جویی هم نیستیم صرفا. ولی آره خواستم این حالا بعدمون بگم. یکی دو تا از دوستامم پیام دادم که باهاشون حرف بزنم راجع به این شرایط، نشد و فکر کردم که این فضا رو که دارم بیام با همتون حرف بزنم. همین که میدونم چند نفر تو اون وسط اصلا میدونم کیا حالتون بده به اشکال مختلف. خواستم بگم تنها نیستیم و خواستم حرف خودمم بزنم و با یه جایی حرفمو بزنم که مخاطب بیشتر دارین. شاید گاهی اوقات آدمی که نمیشناسیش خیلی راحت‌تر بتونی باهاش درد دل کنی تا آدمی که دوستته و میدونی اونم کلی دغدغه داره، نگرانی که اگه بخوای راجع به اون شرایط باهاش حرف بزنیم اون خودش میریزه به هم. و خیلی احساس میکنم که احساس 22 سالگی نمی کنم دیگه، احساس یه آدم مثلا 60-70 ساله که کلی دویده، بعد تازگی ها مثلا فهمیده بوده که این کارا رو میتونه بکنه، این کارا خوبه، کافیه، قرار نیست ابرقهرمانی جهان رو بگیری درست کنی، و بعد یهو مثلا انگار فهمیده که 6 ماه دیگه داره میمیره و فرصت اینو نداره که اون چیز جدیده رو که پیدا کرده باهاش حال کنه. برای من اینجوری بود انگار که تا من اومدم به یه ثبات روانی برسم که در عین آشوب وحشتناک شرایط کشورم با وجود این، و تو پرانتز من همیشه یک دغدغه‌های خارج کشوری هم دارم که اونها هم شرایط برام بدتر میکنه، سخت‌تر میکنه، بتونم کار خودم رو انجام بدم، لذت‌های شخصیمو ببرم، یک سری کارهای توسعه فردی انجام بدم، یه سری کارهایی که دوست دارم برای اجتماعم انجام بدم و در نهایت حس کنم که من مفیدم، خوبم، کافیم، اوکیه، ادامه بده. اون حس رو از دست دادم و حسم اینه که داره همش تموم میشه، داره به فنا میره و تو نمیتونی هیچ کاری ازش کنی، درش انجام بدی و قراره تو هم زیرش له بشی، زیر اون آواره. و این خیلی حس ترسناک، اضطراب آور و در عین حال یه ریزه افسرده کننده است، به این معنی که اگه قراره همه چیز له شه و به نظر میاد خیلی زود قراره له شه، خب پس دیگه این ویدیو گرفتن، اون یکی رو ادیت کردن، راجع به اون کتاب حرف زدن، اون مفهوم جدیدی که پیدا کردی توی درس‌های دانشگاه و دیدی چقدر جهان بینی تو عوض کرد، بیای بر موردش با بقیه حرف بزنی، درخت بکاریم، حواسمون باشه اون یکی رودخونه داره خوش میشه، اینا همش که چی؟ این احساس برام خیلی ریزتره ها، یعنی اون استرابه خیلی شدیدتره و این قسمت اون ریزی در بر خوش میچرخه. احتمالاً اگه بتونم استرابه بزنم کنار اون میاد بالا و فکر میکردم قراره تو صحبت کردنم راه حلم بدم، یعنی فکر کردم قراره تو صحبت کردنم به راه حل برسم خودم به خودم، ولی نرسیدیم. و مهمترین چیزی که یکی از مهمترین چیزایی که تو این چند سال اخیر یاد گرفتم از حرف زدن با دوستان، از حرف زدن با خودم، از روانکاویم، از ارتباط با آدم‌های مختلف، اینه که بپذیرم این شرایطو که گاهی اوقات همینطوریه
و این سفری که اومدی گیلان و قرار بودی خوش بگذرونی، آرامش داشته باشی، خوش رو داری میگذرونی تقریبا، آرامشت هم داری، ولی آره وسطش توی این شرایط این سفر اون حال بده که 2-3 ماه یه جا نگهش داشته بودی تا به موقع بهش برسی الان میزنه بالا و همینه. و زندگی واقعا همینه که اون موقعی که شاید برای استراحت اومدی یهو مجبور شی مواجه شی با اون چیزی که نمیخوای، فرار میکردی ازش یا سختت بوده یا الان زورشو نداشتی در اصل که بخوای بهش بپردازی. خیلی هم دارم سعی میکنم بهش نپردازم یه نمیدم روش که حالا حتما بیا بازش کنیم با هم، ولی آره من اینجا فکر میکردم که یعنی تا دیروز داشتم فیلم میگرفتم وای اینجا داره بارون میاد، مرغا چقدر خوشگلن، نگاه اردکشون، تو پرنداز فوبیای پرنده دارم ولی خب خوشگلن، چیزی از خوشگلشون کم نمیشه و خوبه اوضاع، ولی آره ته دلم این مدلیه که یهو فکر میکنم میگم وای من یه ماه دیگه زندم، شرایط زندگیم چی میشه، میتونم حتی یک قدم از اون 100 قدمی که میخواستم برای آینده‌ام بردارم، اصلا میتونم دیگه بهش فکر کنم، اصلا میتونم دوستش داشته باشم اون هدف رو، نکنه معنای زندگیمو دوباره از دست بدم، نکنه دوباره بشم شبیه اون روزای سخت و متاسفانه توی این شرایط خیلی تنهام، خیلی دوست هام رو ندارم. یه مدت قبلا این شرایط که برام پیش اومده بود به خاطر این بود که دوستام نبودن، واقعا نبودن، اما الان احساس میکنم که احساس گناه میکنم اگه بخوام دوستامو در این حسم شریک کنم، چون ته دلم حس میکنم این فضا، نه جزئیاتش اما این فضای این ابهام و ترسه واسه همه است، واسه همه دوستامه و به خصوص جنسش واسه سن و سال ما اینجوریه که لعنتی ما قرار بود فقط راجع به شغل آینده و میخوای بری ارشد بخونی یا نه اونا فکر کنیم، قرار نبود یهو با از بین رفتن تمام نظم جهانی که میشناختیم رو بروشیم. برای همین بهشون پیام نمیدم، برای همین نمیگم حالم بده، برای همین نمیگم، واقعا دارم وارد فازی میشم که نیاز به کمک دارم، یکی بیاد حواسش به من باشه. همین و اینجا یک درخواست کمک میذارم واسه کسایی از دوستام که فکر میکنن میتونن تو این شرایط کنارم باشن و اینو هم میگم که درسته این شرایط هم خودم خیلی اینجوریه، ولی اگه جز آدمایی نیستین که حاضر نیستید عمیق بشید، خیلی زود میاد یه جمله رو میگید و میبندید ماجرا رو تموم میشه، اینجوریه که من از ایران متنفرم میخوام مهاجرت کنم برم و حاضر نیستی با اضطراب خودت، با اضطراب بقیه، با ترس، با ناراحتی، با غم همه پشت این جمله مواجه بشید. اگه از این آدما نیستین، من حتی همین الان که حالم بده هم این کشش رو دارم تا حدی کنارتون باشم و راجبش حرف بزنیم، حداقل به هم بگیم که آقا این احساسات دو طرف است، دوتامون داریم با هم پاره میشیم تو این شرایط. و نمیدونم چند نفر این ویدیو رو میبینن، نمیدونم چند نفرشون تا اینجا میبینن، نمیدونم اصلا براشون مهم باشه یا نه، نمیدونم جواب میده یا نه، اما من خودم یه نفر این کار رو کرد زیر یکی از ویدیوهای اینستاش و برام جالب بود. خواستم بگم که این زیر تو کامنت ها، نه به خاطر من، یعنی نه خطاب به من، شاید بتونید همدیگر رو پیدا کنید، یعنی مثلا بگید آره سنا منم اضطراب فلان دارم این مدت، میخوام با یکی راجبش حرف بزنم یا میخوام یکی بدونه یا یک کسی که این اضطراب مشترک داره بیاد من بگه و یکی دیگه که اونم اونجوری هست بیاد اون زیر بگه آره حاجی منم همینطور، حتی فقط لایکش کنه، میدونین به هم بفهمونیم که تنها نیستیم، که تنوع تمام اضطراب‌ها، یعنی وقتی یه نفر اعدام میشه قرار نیست همه با هم خشمگین، قرار نیست همه غمگین شن، قرار نیست همه اضطراب بگیرن، شاید 1000 تا احساس مختلف این وسط بیاد وسط، ترکیب‌های مختلف از احساسه. میخوام این زیر آدم‌ها ببینن که هر کسی چقدر ممکنه احساسش راجع به شرایط فعلی، آینده، قبل، گذشته، پس هر چیزی متفاوت باشه و
شاید همدیگر رو پیدا کنین، حداقل بفهمین تنها نیستیم. این تا اینجاش. اگه هر موقع اون جلوتر یه چیز دیگه هم یافتم، یه حرف دیگه هم پیدا کردم برای زدن، یا میگم. و شاید حرفام خیلی کوتاه باشه، شاید فقط یه جمله باشه، شاید فقط حرفی که یه کسی دیگه به دلم بشینه بخوام بگم. برای همین شاید یه بخشی از اون چیزایی که جوابایی که میخوام به حرفای خودم بدم بره توی اینستاگرام و استوریام اینا. صرفا گفتم اگه یه وقت اومدین دیدین بعدن هیچ چیزی در ادامهش نیومده بدقولی نشه. و همین، در هر حال من تازه اینجا رو پیدا کردم کنارتون تو یوتیوب و با وجود همه سختیاش و همه این که گاهی ناامید میشم، صرفا دارم ادامه میدم برای اینکه خودم عادت کنم به یک کار نسبتا منظم و به اینکه بشینم جلو دوربین حرف بزنم. فقط به خاطر همین دارم ادامه میدم. دیگه کلا تمام اهداف قبلیم رو ناامید شدم ازش. ناامید شدم نه، توقع اصلیم نیست دیگه ازش. با هم وجود همه اینا، این جای جدیده رو که پیدا کردم خیلی دوست داشتم و به عنوان آدمی که قبلا از دوربین میترسید، این که الان میام میشینم و 25 دقیقه حرفایی رو میزنم اینجا که چون آدمی رو پیدا نکردم جای دیگه باهاش حرف بزنم دارم میام اینجا میگم. خیلی خوشحالم که دارمتون، حتی همین شماهایی که نمیدونم کم یا زیادید ولی هستید و خوشحالم که این حرفم باتون به اشتراک گذاشتم. حالا که انقدر بچهای خوبی بودین تا آخرش هم موندین، بذارین این صحنه جذاب زیبای گیلان، به شدت گیلان، یعنی تا خرطناق گیلان، روستای بارانی جذاب رو هم ببینین. تو این حالت زوم نمیشه، خواستم زوم کنم اردک ها رو ببینین. خلاصه که آره، حداقلش اینجا بارون میاد و این صدای جذاب پس زمینه این یکی ویدیومون بود. تا دفعه دیگه ببینیم چی میشه. خداحافظی.